سلام. خوبی لیلا؟ حالت خوبه؟ لیلا تا خبر نداری؟ گلسام گو توی خیلی باچریم عروسی که چی گو؟ گلسام گو خیلی بی خود چه با چه عروسی میدارم که نور نمالا حرف مفت لابد یعنی نقشه لیش بیتی آخر خوش محسن نیاز را آمد بیده اشکالی یعنی گفتم داره عروسی که چه جهبه خشید راره بعد اینو بناسید اینو جای داروین 300 مخده خوبه چی دار؟ داریم دا دستش در نکنه با سوره جان خدا 300 مخده ما عادیه جان خود کسی مردی رو؟ نظارت شما من ناراحتم اتنم دور رفتم که بتنه برم مسافران گوشی من بود فبا گوشی ساجا شیب دین میجاست نوما ناراحت نبود ولی من گفتم وای اونجا برگشتنم خوابم نشد سرزونه بی متا خواستم بگم دست نیستدش خدا بهتر نخواه که همیشه خیلی بگی و نی تام داری اوی بعد رشتم نیبوی برد داغی بنام سر برای برد داغی بنام چجور بیاری؟ هلا بله دایر ما دوشی گم روزم گلسم دیومو کانال خب گفتی چی گوسم مورن اندم نرم بچه عصبت خورده گوز جاشتم درد کنه وای چه سوزیده
تقصیر خود دیگه، اون دست نهستره. اوی منه جشت بس دست نافسرش. نه هم سر زونی نشستی. سر زونی بقل ما جشت. خب سر زونی نشستی دست نهسترش. شعر کجایی؟ یا تو ختم بیا تو چی نجازه؟ اوف خدا لعنت کنه. شانس هم نداری تو. چه؟ بگم شانس هم نداری تو. سنگم کوه بیمو. برنجم نسه قطع راستی که گوشت من دیدی چیزی نگفتی گفتم موسیقی دیری کنی. گوشت مثل جسته این فاطمه همورو بیخواهید زده چرد ما نیست خواستم سید بگم که موسیقی من منه چشتره چرده چاش داشتم چونه؟ که موسیقی من بقصرم نگفت. گفته نسید تم مقصر تهلا بگفتی تنونست من بخاطر زن سبار بخاطر زن چه نیران سر اون زنده ای خب ما حیوتی گفتم نره یه چی ها موسن چه خیانت چی یا گوسان چه مزنده ای اصلا خالتی چی خب ما حیوتی گفتم نره حتما دیوم شی میکن گفتم حالا اعتمادم باز همورو خدا بگفتی با ما تا دست دردی که نمیکنه حالا ده خوب هم کار باید گرزر نارم خیلی چیز من جشت فکر کنم فیلم شد بیرفتم حالا به تا سیدش کنون برند نه سر باد بیاورد دست دویت هم درد نکنی سر درد ولی هیچی نوره باورم واسه برسونه ببار خمیزان دربان سر اوه واسه من واسه چیز واسه میاره خمران بیارم شو؟ نه خمیزان بیارم من چون بیارم حالم نارم حالا سرم درد میکنم من بقیل سنکا چه سرما خرده ایمانه گیرو هوا سگو دوباره نجزنه واقعا سر اوه
خطرناک نیستن؟ نه اصلا چه خطرناکی بگذر. یه دردی داره بعدش خوب. این اولش درد داره فقط؟ آه. حواست کم بیاد نه بگذر. زنباسه قد خرستی تازه بزار بخور. اصلا صبحی چه رفیدم تو سر چرا؟ با من نباهمی گم که اصلا من یه لحظه دیوم در باد رفتم من مثلا یعنی خواستم کیانو برم تا محسن ببینم میلا محسن ما احمقان که باید که الا کار خوبی به هم نکردم دوباره کن کار خوب من دست محسن نبود تو خیلی ساده ای ما کار نارم ولی تو خیلی ساده ای همه خیالی کنی همه مثل خود صافی چون با همه ایتاریم فکر کنم همه اینطور ولی متاسفانه اینطوری نیست اعتماد نکن به همه چیز اگر اعتماد کنی باختی اعتماد نکنه که من اخوام سی همیشه سی خون بود راحت بود بلوم میکنه بلوم وای چه بود خوبی داره بس همین بو همین نمونه خوب کنه ما برمیم برم زد شروع بس گفتم و دام گفتم اون سرما خدخش بچش دستش در نکنه خیلی ناراحت بود دستش در نکنه وای وای نه حتی حال نمارم چون که نداره چه خاصیه خواهیم بود باید من حال نمارم چی بیام برم دردی کنیم خدا چی بود یعنی محسن ندی چوما یه لحظه انگار دیمت منو خوش بید نخوش بید تعقیب نکردن هر چقدر جون میکنم فقط زست دیگه اشتباه جان چطور فرار کردم نه به نظر من خوب کاری کرد نه خود بهتر داد او گفتنی که میشناسم راستا پسوتی نداره یه میشه یه راهی جوری که زهری بریزه قمت چوشو کرد شنو بشه میومد اصلا راضی نبی که ما با محسن ازدواج کنم زیاد از اما اولش همه جیبی داد ما زیاد و زندگی شاید خبر ندارم تا داریم خواستید بگم زندگی مثل نوشتم ما قبلا با کریم بود کریم کل امان بود این مدت با هم نمزاد دیم حتی سیغه معلومیت هم خوندیم
اما یه تصادفی که پای زی لنگیوزی بخاطر تصادف نه، ولی بعض آنچنانی درست حسابی اوسن نداشت. اوس اصلا تو نمار خوش بی ترایدن اصلا نداشت. من هم یه خانواده فقیر، من نیمونه زندگی مونه او رو اصلا اون زندگی خوبی نداشتیم. اصلا من بچه تاله حسرت همه چی نداشتیم. محسن که اومد محسن که ماشی دارم، خونه دارم، زمین دارم، فلان دارم، بیستار دارم. من هم گول حرفش خردم، آخرا وقت عروسی کردم. حتی یه شو هم که شرملین با هم سی خاصی گولی دعوت کردم. نونو زراستید که یا نه اوسو شرملی زنباسم که خوبی بود، که خوبی خدایی، ولی من نامردی شدم. من باید تمام لغاشی چون میکردی بکردم عشق واقعی نه با محسن تجربه کردم. ولی از همون روز اول که رفتم مهونشون دعوا و جر و جندال و مخه جهاز چی هم ناشتم. بخاطر که جهاز ناشتم هر روز داشتن یه گونه سیمی آورد که فهمستم حامله کیان حامله بیان، کیان حامله بیان ایقه اذیتمی که اصلا نیترسم برسم. مثل بارداری خیلی بار زرد چشیم ایقدر زرد چشیم نترسم اویان در بکنم خون بخرم. گفتم که خوش نیدم مثلا حتی یه بار من بیه لباسم رو بشوری های اوی به درسم نیلید واقعا میشه خیلی بون بزشتی نیلید اوی نبخرم. همیسا همین همی دویر روم بحثم هم چی بشی که نفات من به نادونی کردم چی کردم و محسن اوائل هم دیگه خیلی خوستیم. بعدش کاشف و عملومه چیه زینه دهم داشت. چی؟ یه زینه دهم داشت اسمش مریم بود. بچه دار نیو بید بسیار ماشین فرود داشت و میده او زینه بود. همیشه من ذهنم که یه بار امتحانش کنم. باید تو داشت یه غذا مثلا نیسته ببینم این طرف های زنده واسه یا دوباره محله سوم هم داره. ها باید تو داشت یه غذا نیسته خوزینه اگه مریض بیه خورده جزام داشتم بستم اوازینه خوبی بی حیف بی و محسن سرتر به نظر می خلاصه همی یه محبت که چیزان که بخواستم بچه گوزیم و دوسته بیچید نه هی کسی بمون ایلا حسی دیچی مثلا ابراز علاقه شما نشونه ده حد باید شومنگا تو سرگذاشت مثلا فرقی مادر داشت شوهر ایطوریه کسی نه با خوشحال بون و خوشحالی بچهشون خوبی نوشتیم واسه چون من امتحانش دادم هم سهر با هم برنامه چندیم حالا سهر خیلی اجازه که ما اصلا ندیم ولی یه سهر داشته که چیزی سهر داشت و یکی امتحانش کنیم بینیم بازم با ایده و یکی مثلا بترم باش زندگی کنم بترم باش یه عمری ده بمونم یا یکی همش مفرجی بون دوباره کور خیانتی کنه دوباره هیچی کنه و پا به پاش موندو خلا پا به پاش موندو حالا بازارا دیت هم پرسی بامودی باید رفتیم یه زمین کرایه کردیم کنه درست کنیم نه واسا باش باید رفتیم همون نیست هر بینه مردمون به حسابی گلی گفتن گلیش نگفتن لانانو از نظر بینندیت حال نمه همون بودی و میره در خوبی یا نه ولی به نظر من خیلی کار بدی و هم خواهم چلاق بیام خواهی دانش خلاصه زندگی ما همینه این همه بر وقتی همه درداری آخر دستن اومد مورد درامه که من اصلا کنه دوست ندارم زن عشق با تو تجربه نکرد سهره قافل ازی که الان ما هم نموتون نشستمه محسن های حرفلی و سهر زنه که من بیته نیترم زندگی کنم و لیلا اصلا زنه خوبی نیست قرقروه بربروه آخه بگه چی کردی بیستیمی که قرقرو بیان بربرو بیان خدایی چی بیستیم یعنی هیچ که هیچ آرزوی ناره
حداقل بعد ویدی چه نوزادی داوی و همون عمل بشه ما هم تو دروما من چیزی هم زسترش و تو بسمش سارا خمسة آخر بسمش سارا دینا سر نگاری گو معتاد و بیبی حتی بگو عاشق و بیبی بسنن معتادی بی هیچ وقت کارت تو جاکو جا جام نیم و هیچ علیچی ویدی سختا خود یک گونه درووردی هیچ وقت هدادت میکنم از این نظر اگر درست من تقصیر کار رو من نیگم بی تقصیرم من هیچ وقت نیگم بی تقصیرم که فقط خم خونشون بدم هرچه بو یا یه توقعی دارم زندگی یا یه چی گم یه حداقل یه آرامشی داشتم ولی من نداشتم یه ماه تو با منی یه بار دی موسم حتی زنگم بزنه یا موسم بیومه بگفته بخوام بچه ما بینم چه همون جیته دویم بیام چه هلاکی هم فرار کردم تازه راستی که من چه مثلا رفتم این اشکاف چی بود رو بیم اشکافته و دیم میگه خود که آدرسم فرسته اگه بخواست بیومه هیچی مانه هیچی میبود من هم رفتم ولی گوسمه چی بیام واقعا نامی داده چی مطمئنم گوسمه یه زینه دمیده الله بخیر و من هم بسلیم همین تو از بکشم هونی مردم بهتر از این که اون طرف زرد بکشم هی تو سری خور بون هی بیبن مستنم هی یه لیوان اون و راحتی نخرم دیر میخوام نکنم چنه یکی بیا و بیه خورده که من چند سی چیا اصلا سیخ من میخوام همین آقایی هم که دیگه اسمشن نگم چما بیش وان کمکی کنه همیشه بخواهد بچه میکنه حالا با حساب دیگی اشی بیچردم و چنین بهتر بی اشی بیچردم و محسن چشی چردم کش بهتر ای سرگزار زندگیم که وقتی نسید گفتم دیگه با کریم همین تصویب نداشتم یون با کریم بی بهتر بی دقیقه باید بچه آواره نبی نظر ما همه گون متمع هارمو ولی چی منی دنیا که تمع نهاره تمع ایسا وزنی تمع ولی ما شیگون حسرت ما شیگون یه چیزی بس خون داشته بودم دستم جلوی که دراز نبود اینم ما شیگون نشانه نماشیدیم آیا خواستی اگه که مثلا ما داشتم شیگون تمع اینقدر بساختم مثلا چرا گیریم اومد همون مکو قرآن مکو یه آرامش خاصی داشت که اگه سی گرسنگی نگیر نیمه مثلا تو هفت ماه سر کار با حسرت ها زندگی خوبی نداشتی تو خیلی خوب؟ نه جلوم که در بکنه خیلی خوبه دستت بهتره بیش با زیاد درد نکنه اما آقا فقط درد با نکنگی غم
به یاد گذشته افتاد میده دردی به یادم رفت قرآن. روزگار چه بگم چه بگویم که ناگفتم بهتر. که آماده فقط یه دقیقه به جا بیفته خیلی سرکه بزنم بین سرش. اون نبودم روغن میبین سرش روغن نخواستید سرما بکن درد کنه زیاد کنه. یه اوشیله نفته بخواهیش هم بکسی متصاب.